خیرتون بده. دوستان عزیز بیننده، دولت هند دولتی هندو، یعنی نخست وزیرش هندو هست، اغلب کابینه اش عموما هندو هست، سیک بعضشان، ارتشش هم بیشترش هندو و سیکه، مسلمان کم تو ارتششان، پلیسش هم اینجوری. روز عاشورا می آیند. میدانید شما نخست وزیر هند جواهرلال نهرو اولین نخست وزیر هند بود. همیشه در عزاداری سید الشهدا علیه السلام در شهر ظاهرا مال الہ آباد بود، الہ آباد هند، شرکت میکرد. یک بار در اندونزی بود، در یک کنفرانسی بود و اون کنفرانس را ول کرد، گفت امروز در شهر من اونجا عزاداری امام حسین علیه السلام. من جواب نامه‌اش موجوده بر اون زمان به اون عالم شیعه که در اون شهر هر سال اون عزاداری را برگزار میکرد، نامه نوشت که من جواب امام حسین علیه السلام را چه بدهم اگر من در عزاداری شرکت کنم. آمد در عزاداری شرکت کرد. و دولت هند هر سال در ماه محرم بله امنیت عزادارا را تامین میکنه، بله پلیسش میاد خدمت میکنه، مردم خود هندو میان خدمت میکنن. هیچ بار شما نشنیدید. یا در حتی دولت پاکستان که در دولت پاکستان وهابیت خیلی زیاده و دولت پاکستان در اونجا عمری های متعصب در داخل ارتش و پلیس و اینا خیلی زیاده. با این هم روز عاشورا نهایت سعی میکنن که امنیت را برگزار بکنن که اینجا کسی به شیعیان متعرض نشه و عزاداری به سلامتی بگذره. و خوب زنجیر میزنن شیعیان پاکستان هندوستان، خوب بله قمه میزنن، روی آتش راه میرن و نهایت عزاداری را میکنن و در خیلی از مجالس اونها لعنت میکنن بر خلفا. شما یک بار ما نشدیم که پلیس هندی بیاد به عزاداران امام حسین علیه السلام را تیرباران بکنه. یک بار نشده. دولت ایران که هر سال تیرباران میکنه، زندانی میکنه، شلاق میزدن عزاداران امام حسین علیه السلام را به خاطر اینکه اینا قمه زدن. خب این همه علما مراجع که همه یک مقلد آقای خامنه‌ای که نیستند. خامنه‌ای اصلا یک مفعوله، این ملعونه معبون. این چی؟ این سگ کجا هست که کسی تقلید از این بکنه؟ حالا فرض کنیم مجتهد هم باشه، مرجع هم باشه، که نیست، یک مفعول درجه یک این ملعون. حالا فرضم بکنیم حالا که همه یک مقلدی او که نیست، علمای بزرگ اجازه دادن یک کسی در خانه‌اش یواشکی یا در حسینیه در اونجا که اونجا بدنامی مذهب، اولا که عزاداری امام حسین علیه السلام بدنامی مذهب نیست. خب شما چون وهابی هستید میگید عزاداری بله قمزنی این بدنامی مذهب. خود این رهبرشان یک مردک که جوانیش در فاحشگی گذشته، مفعول محض این را آورید رهبر ساخت. این بدنامی مذهب نیست. یک شبه از حجت الاسلام آیت الله العظما شد. این بدنامی مذهب نیست. جوانان مردم را زندانی میکنید، تازیانه میزنید، شلاق میزنید، صدها را گروه اعدام میکنید به نام دین و مذهب. این بدنامی مذهب نیست. اون زمانی که اصلا داعش نبود، داعش رو شما این داعش را مبتکر شدید. داعش و امثال داعش امام اونها، رهبر اونها مبتکر، این پدر سوختگی ها همگیش جمهوری اسلامیه. این بدنامی مذهب نیست. اون کاری را که شیعیان همواره انجام دادن در عزای مظلوم کربلا، سالار مظلومان، سینه زده اند، از سر و صورت خون جاری کردند که همه مردم دنیا هم دیدن، تازه مشتاق امام حسین علیه السلام شدن. بله دل داده امام حسین علیه السلام شده اند. اون را میگید از اون بدنامی مذهبه. حالا تسلمنا، اون کسی که در خانه خودش در یک پس کوچه اصفهان یا قم اونجا میبنده در را، اونجا قمه میزنه، اونها چرا شما زندان میکنید؟ حرام زاده ولد الزنا. اولاد زنا اگر نیستید، اگر یزیدی نیستی آقای خامنه‌ای، تو اگر مفعول نیستی، چرا اونها را زندانی؟ اون که اولا مقلد تو نیست، تو که اصلا مفعولی. حالا سلمنا که مجتهدی. ثانیا این که او که این امر که علنا هم انجام بشه قمه زنی بدنامی مذهب نیست. حالا سلمنا که علنیش بدنامی مذهب باشه، اون که در خانه خود پنهانی انجام میده، او را چرا تو زندانی میکنه؟ خب معلومه دوستان عزیز که این حزب یزیدیه. خامنه‌ای خودش یزیده، دشمن امام عصر علیه السلام، دشمن امام زمان علیه السلام. اینها دشمن امام زمان علیه السلام هستند. من عرض کردم یکی از ثقات برای من نقل کرد که اون کسی که امام زمان علیه السلام را ملاقات کرده بود، ایشان یکی از علما بودند و ایشان هم اون کسی که برایم نقل کرد او هم صاحب کراماته و اون کسی که امام زمان علیه السلام را دیده بود او هم صاحب کراماته.
امام عصر علیه السلام خودش به او گفته بود که این شاه فاسق بود اما ما را دوست داشت. زمان آقای خمینی بود اون زمان، اما اینها ما را دشمن می‌دارند. اینها دشمن امام زمان علیه السلام هستند، دشمن امام عصر علیه السلام هستند. این جماعت اینها اینطوری نیست که اینا شیعیان بد سلیقه باشه، بعضی وقتا اشتباه میکنن. نه خامنه‌ای اصلا دشمن امام زمان علیه السلام، عدو امام عصر علیه السلام. این انقلابی ها اینها همشون اینها فاسقن، فاجرن، اتباع کافرن.